شعر مرکب بسیار یک شعر بالاست، یک طنز بسیار بالاست. این عیناً تا اروپا ما نشر کردیم، این برای خارجی های ترجمه شد. بسیار این بسیار جالب است و خودش یک داستان است. این یک قصه است که چیکار شده یا نه. برادری ما سرمعلم خوشوقت یادش بخیر، این طنز است، طنز سرمعلم خوشوقت از غاران است ساخته. ازم چی برای اسکی محمود سفر کرد، دستی به ازمی های زمستان با مرکب خود جانبی چوب باغ گذر کرد. یه چندی که خر تلکه خوف و خطر کرد، تن داد به تقدیر و به محمود نظر کرد. از ننگ زمان عمر صرف نظر کرد. بیچاره کم جو خراقی او بود سالای مدام رندکی آبرو، بس کور کچل بود که نمونده است از او دو. کورو جنخته و تقوم و جلینو، اینم بیشنو افتای پیش کرای نرکد. رسیدند از زندی خر و محمود، میزد با سرش سوته و میگفتش ای خیزود. خر گفت که ای جاویتی زاده ای نمرود، پشت و کمر و سینه و سغری مما فرسود. میخواست ای سولان گذرد ناغه تکر کرد. بسیار عجله برده شاخی این دستی که در سری سغریش خلق کرد. پایاش کمونک زد و بیچاره تپل خورد، میخواست بخیزد بخیزش مشتی اجل خورد. محمود که پالی دستش سنگی دبل خورد، با قرکی زد سنگ میونی دو بغل خورد. با سنگی دیگه زد با سرش بیخی پکر کرد. ایانگاه خریبه اوشکی بیزد جستی فراوان، ایستاده نتونست و بشد چرخه غیلان. گبود سرش پیشگاهی سغری به جان، میرفت چون تیاره بسوی خونه میر جان. دید اوزالی گلباخ که خر پشته را سر کرد. محمودی جفا پیشکی ای کردش پشیمون، میرفت ای دنبالی خر تربزی غیلان. یک جا رسن و پردم و یک جا جلو پالان، پایان تریان آخری بیچاره این جان. چون سنه را دید مثل خرش نره بدر کردی. بالای سرش رفت و گفته خری صاحب، گر چرخش شده خیر نرو از بری صاحب. بین در تو به چشمای کجی هم سری صاحب، خر گفت که نالت به سری مادری صاحب. مرکب به سوی چهره محمود نگاه داشت، آزار زیاد ای ستم و جو و جفا داشت. ای سوته بسی زخم سری سغری و پا داشت، میگفت که عجب دوزخی امی طوله ما داشت. مرکب گفته ادم زندگی هم یک
یک جل ساز ایت ندیدم گرنختم کدی بندی دراز ایت ندیدم جز رندکی مرزار پیاز ایت ندیدم جز آبی خنک مزایی کاز ایت ندیدم محمود که شنید گلای خر خاک بسر کنی کی دید پستنشم رای دپا نیست نصفش رفت نصفش نو بالا مونده گفتا که خره ای تو امیدی و بقا نیست خود را میکنم مورا دیگه چاره به ما نیست خود کرده را درمون نبود عیب شما نیست شالچه خردم بگزد و تنگش در کمر کردی یک بار چی برگشته یمون بار بشانه چون مرچهی رو کنده بسدی رو روانه یک سو گپی مردم و دیگه سو گپی خانه باور نکند بابایی من اله و بانه از این حادثه باید که او رم زود خبر کردی گفتا پدرم خرم عمرش و شما داد هرچندی که جان در رای صد بیم و بلا داد ای فرقی کتل تا تای امروز صدا داد یه عمرش و شما بخشید و گوشت به سوا داد دوبش که شنید ای تای دل آه بدر کردی گفتا که خری بورم ایمو مردی نوازالا و پا دلمی گورم یادم نروید تا جلویت به حضورم همی کارکی کرده است که محمودی لدر کردی گفتا که خرم خری مستم خوش روزی که بود نخته و بندی تو بدستم اجران جدایی های تو داده از شکستم من عاشقی رفتاری تویم روزی یلستم اویا که کدام چشمی بدی بد تو اثر کردی از این پس بغمی بخریم افسرده و مزون زندین بروم خیمه زنم جورای مجنون سنگا عملل گردن دریا پریخون باید که